طرفدارانش در اسرائیل او را پادشاه جدیدی برای کشورشان می‌دانند که محکم در برابر ایران و برنامه هسته‌ای‌اش ایستاده، مبارزان فلسطینی را سرکوب کرده و علیرغم توافقنامه صلح اسلو اجازه تشکیل دولت فلسطینی در سرزمین‌های اشغالی را نداده است. اما مخالفانش او را سیاستمداری جنگ طلب، بیرحم و جنجالی می‌دانند که حاضر است برای ماندن در قدرت هر بار جنگی جدید بیافریند و هزاران بیگناه را به کشتن دهد. بنیامین نتانیاهو که طولانی ترین دوره نخست وزیری را در اسرائیل دارد، همواره ادعا می‌کند محافظت از کشورش در برابر دشمنان مأموریت ابدی زندگی اوست. عملکرد او نشان داده برای اجرای این مأموریت از قتل عام کودکان و زنان در غزه نیز پرهیز ندارد. نتانیاهو یکی از چهره‌های پرحاشیه و جنجالی در عرصه سیاست خاورمیانه است. او در طول دوران حضور در قدرت هم ستایشگران پروپاگورس در داخل اسرائیل و هم منتقدان سرسخت بسیاری داشته. مردی که هم به دلیل مهارت‌های سیاسی و دیپلماتیکش ستوده شده و هم به خاطر رویکردهای امنیتی افراطی و بی‌توجهی به حقوق بشر مورد انتقاد قرار گرفته. نخستین نکته قابل توجه در مورد نتانیاهو توانایی او در ماندگاری در قدرت است. او از سال 1996 تا 1999 و سپس از سال 2009 تا کنون بیش از 16 سال نخست وزیر اسرائیل بوده. این رکورد طولانی نشان دهنده مهارت‌های سیاسی و البته محبوبیت او در میان بخشی از جامعه اسرائیل است. اما در کنار این موفقیت‌ها، نتانیاهو همواره با انتقادات گسترده‌ای از سوی رسانه‌های داخلی و بین‌المللی روبرو بوده. یکی از مهمترین این انتقادات سیاست‌های افراطی و جنگ طلبانه اوست. نتانیاهو به دلیل مواضع سرسختانه در قبال فلسطینی‌ها، حمایت از شهرک‌سازی در کرانه باختری و مخالفت با راه حل دو دولتی مورد انتقاد گسترده قرار گرفته. این رویکرد نه تنها صلح در منطقه را با چالش مواجه کرده، بلکه موجب تشدید تنش‌ها و درگیری‌ها نیز شده. نقض حقوق بشر یکی دیگر از اتهامات وارده به نتانیاهوست. سرکوب معترضان فلسطینی، محاصره نوار غزه و عدم احترام به حقوق اساسی فلسطینیان و اخیراً حملات سنگین چند ماهه به غزه که به کشته شدن ده‌ها هزار نفر از غیر نظامیان در این منطقه منجر شده، از جمله مواردی است که او را در معرض انتقادات گسترده رسانه‌ها و سازمان‌های حقوق بشری قرار داده است. بسیاری معتقدند که نتانیاهو با سیاست‌های امنیتی افراطی خود راه را برای صلح پایدار در منطقه مسدود کرده است. با ما تا انتهای این ویدیو همراه باشید تا داستان زندگی مردی را برایتان روایت کنیم که تأثیر عمیقی بر تحولات خاورمیانه در چند دهه اخیر گذاشته است. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید، لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. بنیامین نتانیاهو در سال 1949 در تل‌آویو که در آن زمان بخشی از فلسطین اشغالی تحت کنترل نیروهای بریتانیایی بود و در یک خانواده با ریشه‌های یهودی لهستانی متولد شد. پدرش بنزیون از پیشگامان جنبش صهیونیستی رادیکال بود که در سال 1940 از اردوگاه آوارگان در لهستان به فلسطین گریخته بود. پدرش پس از مهاجرت به فلسطین نام خانوادگی خود را از میلیکوفسکی به نتانیاهو به معنای خدا داده است تغییر داد. آنها در اردوگاه آوارگان لاله در حومه تل‌آویو اقامت داشتند که توسط سازمان تندرو یهودیان ارتدوکس اداره می‌شد، جایی که افکار پان-صهیونیستی و اشغال سراسری سرزمین‌های فلسطینی بخش لاینفک باورهای همسایگان آنها بود. دوران کودکی نتانیاهو در این اردوگاه و در فقر نسبی سپری شد.
همین تجربیات اولیه بود که نگرش محافظه‌کارانه و افراطی او نسبت به تاریخ و سیاست اسرائیل را شکل داد. پدرش بنزیون که خود از چهره‌های تندرو جنبش صهیونیسم محسوب میشد، تأثیر زیادی در شکلگیری باورهای سیاسی بنیامین جوان گذاشت. در سال 1963 زمانی که به پدرش که مورخ برجسته‌ای بود پیشنهاد یک موقعیت آکادمیک در آمریکا داده شد، خانواده او به ایالات متحده رفتند. این تجربه برای بنیامین نوجوان تحولی بزرگ بود که بعدها آن را آزادی از زندان توصیف کرد. نتانیاهو یا چنان که به نام مخفف بیبی در رسانه‌های غربی معروف است، پس از بازگشت به اسرائیل در سال 1967 به خدمت نظام وظیفه در ارتش اسرائیل پیوست و در واحدی ویژه مستقر شد که برادر بزرگترش یونی از فرماندهان آن بود. یونی یک افسر ارشد در گروه ویژه شین بت بود و در سال 1976 در یک عملیات گروگانگیری در فرودگاه انتبه اوگاندا کشته شد. نتانیاهو در جنگ 6 روزه اعراب و اسرائیل در سال 1967 شرکت کرد و مجروح شد. پس از پایان خدمت چند ساله نظامی، بیبی برای تحصیل در مقطع کارشناسی راهی دانشگاه MIT در آمریکا شد. هنگامی که جنگ یوم کیپور در سال 1973 آغاز شد، او به اسرائیل بازگشت و به نیروهای جنگنده در کانال سوئز و ارتفاعات جولان پیوست. پس از اتمام جنگ به بوستون بازگشت و تحصیلات خود در رشته معماری را از سر گرفت. او به دلیل سالها زندگی در آمریکا انگلیسی را بی‌نقص و بدون لهجه اسرائیلی صحبت می‌کند. Contrary to what Mr. Aruri said about 1977 being a changed year in the PLO's objectives, let me quote you. به نوشته مجله تایم، او با آمریکا چنان آشناست که میتواند افکار این متحد نزدیک اسرائیل را به خوبی بخواند. بیبی در طول سالهایی که در بوستون تحصیل میکرد با همسر اولش میریام ملاقات کرد و با او ازدواج کرد و فرزند اول آنها به نام نوآ به دنیا آمد. پس از فارغ التحصیلی، نتانیاهو به اسرائیل بازگشت و مدتی در یک شرکت خصوصی مشغول به کار شد. او سپس به سرویس اطلاعاتی اسرائیل موساد پیوست و در سالهای بعد مأموریت‌های محرمانه متعددی را در خاورمیانه و آمریکا انجام داد. برخی گزارش‌ها نشان می‌دهد که نتانیاهو در آن دوران در اقدامات خرابکارانه و ترورهای موساد در کشورهای مختلف دست داشته است. اطلاعاتی که با گذشت سالها همچنان محرمانه باقی مانده. با وجود چنین سوابقی، نتانیاهو در اوایل دهه 1980 عطای خدمت در موساد را به لقایش بخشید تا به عرصه سیاست پا گذارد. او به آمریکا بازگشت و در سفارت اسرائیل در واشنگتن به عنوان کارشناس سیاست خارجی مشغول شد. در سال 1984 نتانیاهو به عنوان سفیر اسرائیل در سازمان ملل متحد منصوب شد. در این سمت بود که او به سبب مواضع افراطیش علیه فلسطینی‌ها به شهرت رسید، هم در جامعه بین المللی و هم در داخل اسرائیل. در سال 1988 نتانیاهو در اوج شهرت به اسرائیل بازگشت و رسما وارد عرصه سیاست شد. او به حزب راستگرای لیکود پیوست و با وجود سن کم مسیر ترقی در این حزب را یکی پس از دیگری پشت سر گذاشت و ظرف 5 سال به رهبری این حزب رسید. نتانیاهو با سخنرانی‌های آتشین و مواضع تند و افراطی علیه فلسطینی‌ها و کشورهای اسلامی خیلی زود خودش را در حزب لیکود جا انداخت. او در موضع‌گیری‌های خود هیچگاه از بکار بردن کلمات توهین‌آمیز علیه سازمان آزادیبخش فلسطین و یاسر عرفات رهبر این سازمان دریغ نمی‌کرد و این باعث محبوبیت بیشتر او در میان صهیونیست‌های افراطی بود. بیبی علاوه بر توانایی بالا در سخنرانی، شومن ماهری هم بود و خوب می‌دانست چگونه در رسانه‌ها ظاهر شود. او که در دوران تحصیل در آمریکا حتی به کلاس بازیگری هم رفته بود، در ایفای این نقش بسیار خوب ظاهر می‌شد. در سال 1991 وقتی معاون وزیر خارجه اسرائیل بود، هنگام مصاحبه با شبکه CNN یک ماسک گاز زده بود و همزمان صدای آجیل خطر حمله راکتی عراق بلند شد تا بر سوء نیت صدام حسین تأکید کند.
در آن دوران نتانیاهو با سفرهای متعدد به آمریکا و لابیگری‌های گسترده در کنگره این کشور قدرت و نفوذ خود را در داخل اسرائیل و البته در میان لابی‌های صهیونیستی غرب به شدت افزایش داد. چنانکه بسیاری از تحلیلگران او را در آن زمان یکی از مهره‌های کلیدی لابی اسرائیل در آمریکا و حتی در سطح جهانی می‌دانستند. او با این اقدامات توانست زمینه‌های لازم برای کسب قدرت بیشتر در عرصه سیاسی اسرائیل را فراهم کند. در سال 1993 نتانیاهو موفق شد برای نخستین بار کرسی پارلمان را از آن خود کند. او سپس به عنوان وزیر امور بازرگانی و صنعت به کابینه راه یافت. اما نقطه عطف فعالیت‌های سیاسی نتانیاهو مخالفت تند و سرسختانه او با روند صلح اسلو بود که در آن زمان در جریان بود. روند صلح اسلو دوره‌ای از مذاکرات بین سران اسرائیل و رهبران فلسطینی به منظور حل اختلافات و پایان دادن به اشغال فلسطین بود. اما نتانیاهو به شدت با این روند مخالف بود و آن را خطری برای اسرائیل می‌دانست. او معتقد بود فلسطینی‌ها قصد نابودی اسرائیل را دارند و نباید به آنها امتیازی مانند تشکیل کشور مستقل داده شود. مخالفت‌های علنی نتانیاهو با روند صلح اسلو او را به چهره‌ای سرشناس و محبوب در میان راستگرایان اسرائیلی تبدیل کرد، اما در عین حال انتقادات زیادی نیز متوجه او شد. چهره متعصب، جنگ طلب و تندرو عناوینی بود که در آن زمان در داخل و خارج اسرائیل به نتانیاهو الصاق می‌شد. این اختلافات نتانیاهو را تبدیل به رقیب اصلی اسحاق رابین نخست وزیر میانه‌رو و حامی روند صلح کرد. انتخابات سرنوشت ساز 1996 بین این دو نفر نقطه اوج این رقابت محسوب می‌شد. اما قبل از برگزاری انتخابات، رابین توسط یک افراطی یهودی مخالف صلح به قتل رسید. مرگ ناگهانی رابین فضای سیاسی اسرائیل را دچار آشفتگی کرد، اما در نهایت نتانیاهو در سال 1996 با شعار برقراری امنیت و توقف روند صلح موفق شد رأی اکثریت را کسب کند و به این ترتیب این سیاستمدار پرحاشیه و افراطی توانست در 46 سالگی به عنوان جوانترین نخست وزیر در تاریخ اسرائیل هدایت کابینه را بر عهده گیرد. دوران نخست وزیری اول او از 1996 تا 1999 بسیار پرتنش و متلاطم بود. در داخل با اعتراضات گسترده حامیان صلح روبرو بود و در سیاست خارجی نیز روابط نزدیک با آمریکا و دولت دموکرات بیل کلینتون را تیره کرده بود. او به طور علنی از سیاست‌های شدیداً ضد فلسطینی و گسترش شهرک‌سازی‌ها در سرزمین‌های اشغالی حمایت می‌کرد و هیچ میلی به پایبندی و اجرای توافقنامه صلح اسلو از خود نشان نمی‌داد. نتانیاهو از واگذاری اراضی اشغالی به فلسطینیان خودداری کرد و سیاست شهرک‌سازی گسترده در کرانه باختری را در پیش گرفت که با نگرانی و اعتراضات گسترده داخلی و بین المللی روبرو شد. 3 سال بعد در سال 1999 نتانیاهو پس از دعوت به انتخابات زود هنگام از ایهود باراک رهبر حزب کارگر شکست خورد و نخست وزیری را از دست داد. نتانیاهو از ریاست لیکود کنار رفت و آریل شارون ریاست حزب را بر عهده گرفت و در سال 2001 به نخست وزیری رسید. نتانیاهو ابتدا به عنوان وزیر امور خارجه و سپس به عنوان وزیر دارایی به دولت بازگشت. اما او حتی از شارون هم تندروتر بود و در سال 2005 در اعتراض به خروج اسرائیل از نوار غزه استعفا کرد. در جریان درگیری‌های خونین انتفاضه دوم فلسطینی‌ها در سالهای 2000 تا 2005 نتانیاهو از سیاست‌های سرکوبگرانه ارتش اسرائیل در برابر فلسطینیان حمایت می‌کرد. او همچنین مخالفت شدیدی با آزادی زندانیان فلسطینی در قبال آزادی نظامیان اسرائیلی اسیر داشت. در سال 2005 پس از کناره‌گیری آریل شارون از رهبری حزب لیکود و پس از آن سکته مغزی او، نتانیاهو دوباره به قدرت بازگشت و برای دومین بار در سال 2009 به عنوان نخست وزیر انتخاب شد. او حالا طولانی‌ترین دوره نخست وزیری خود در اسرائیل را آغاز می‌کرد، از 2009 تا 2021. در این دوره 12 ساله سیاست‌های نتانیاهو بر ادامه شهرک‌سازی در کرانه باختری و مخالفت با روند صلح خاورمیانه متمرکز بود.
او اگرچه در سال 2009 از پذیرش مشروط کشور فلسطین در کنار اسرائیل خبر داد، اما بعداً موضع خود را سخت‌تر کرد. نتانیاهو در سال 2019 به خبرنگاران گفت که هیچگاه یک کشور فلسطینی ایجاد نخواهد شد. نتانیاهو همچنین در آن سالها پرچم مخالفت با توافقات هسته‌ای با ایران را برافراشته و تلاش می‌کرد با هراس‌افکنی درباره برنامه هسته‌ای ایران، افکار عمومی آمریکا و حتی جهان را علیه جمهوری اسلامی بسیج کند. او با سیاست‌های ضد ایرانی خود نقش پررنگی در تشدید تنش‌های منطقه‌ای ایفا کرد. او در یک سخنرانی جنجالی در سال 2015 با آوردن یک تابلو نقاشی شده به صحن عمومی سازمان ملل مدعی شد ایران به دنبال ساخت بمب اتم است. ادعای او با واکنش‌های تند جامعه بین الملل مواجه شد. ایران و آمریکا در آن زمان به توافق بی‌سابقه‌ای دست یافته بودند و دو طرف با امضای برجام به کاهش تنش در منطقه امیدوار بودند، اما نتانیاهو تلاش می‌کرد در روند عادی‌سازی رابطه ایران و آمریکا خلل ایجاد کند. اگرچه اسرائیل همیشه از حمایت نزدیکترین متحد خود ایالات متحده برخوردار بود، اما روابط بین نتانیاهو و رئیس جمهور باراک اوباما با مشکلات زیادی مواجه شده بود. Iran and ISIS are competing for the crown of militant Islam. One calls itself the Islamic Republic. این روابط زمانی بدتر شد که نتانیاهو در مارس 2015 در کنگره آمریکا سخنرانی کرد و درباره توافق بدی هشدار داد که مذاکرات آمریکا با ایران بر سر برنامه هسته‌ایش ممکن است منجر به آن شود. دولت اوباما سخنان نتانیاهو در کنگره را محکوم و آن را مضر توصیف کرد. در آن دوران پرتنش، منتقدان بسیاری در داخل و خارج اسرائیل نگران رویکردهای افراطی و خطرناک نتانیاهو بودند. آنها معتقد بودند سیاست‌های او نه تنها منجر به عدم تحقق صلح در خاورمیانه خواهد شد، بلکه به تشدید تنش‌ها و حتی یک جنگ منطقه‌ای در آینده نزدیک دامن خواهد زد. با وجود چنین چالش‌هایی، نتانیاهو موفق شد در انتخابات‌های 2013، 2015 و 2020 نیز پیروز شود و تا ژوئن 2021 در مقام نخست وزیری باقی بماند. او در طول 15 سال حضور در این سمت با فراز و نشیب‌های بسیاری مواجه بود. از یک سو روابط نزدیک با دولت‌های جمهوری‌خواه در آمریکا داشت، اما از سوی دیگر با انتقادات شدید احزاب چپ و میانه در اسرائیل و جامعه بین الملل روبرو بود. در می 2021 درگیری شدید 11 روزه‌ای در غزه رخ داد که طی آن ارتش اسرائیل حملات گسترده هوایی و زمینی را علیه فلسطینیان انجام داد. نتانیاهو در آن زمان با حمایت کامل از این عملیات نظامی خواستار سرکوب قاطع گروه‌های مقاومت فلسطینی شد که به کشته شدن دست کم 250 فلسطینی غیر نظامی از جمله 66 کودک انجامید. پس از آن نتانیاهو بر مواضع تهاجمی خود در قبال فلسطینیان باقی ماند و از آمادگی اسرائیل برای جنگ جدیدی در غزه سخن گفت. دیدگاه‌های افراطی او در آن مقطع با انتقادات گسترده‌ای روبرو شد. در سالهای اخیر نتانیاهو با چالش‌های داخلی جدی از جمله اتهامات فساد مالی و محاکمه طولانی نیز روبرو بوده است. این مسئله همراه با نارضایتی از عملکرد دولت در بحران کرونا به انتقادات گسترده علیه او دامن زد. در نهایت در ژوئن 2021 ائتلاف متشکل از احزاب لیکود، کادیما، آبی سفید و دیگر احزاب میانه و چپ اسرائیل موفق به سرنگونی دولت نتانیاهو شدند. دوران خانه‌نشینی نتانیاهو 1 سال بیشتر طول نکشید و او با پیروزی در انتخابات 2022 بار دیگر نخست وزیر اسرائیل شد. اوج سیاست‌های خشن و خونبار اسرائیل در برابر فلسطینی‌های محاصره شده در باریکه غزه در این دوره رخ داد. در 7 اکتبر 2023 شبه نظامیان فلسطینی از غزه حمله غافلگیرانه بزرگی را آغاز کرده و به داخل اسرائیل نفوذ کردند. در جریان این حمله برق‌آسا بیش از 1200 اسرائیلی کشته و 200 تا 250 نفر دیگر اسیر شدند.
نتانیاهو اعلام کرد که اسرائیل وارد وضعیت جنگی علیه حماس خواهد شد. او تهدید کرد که همه مکانهایی را که حماس در آن سازماندهی شده و یا مخفی شده است به شهرهای ویران شده تبدیل می کند. او به وعده خود عمل کرد و در ماه‌های بعد گسترده ترین حمله هوایی و زمینی به غزه را با هدف بیرون راندن فلسطینی‌ها از این منطقه و از بین بردن حماس آغاز کرد. غزه در این جنگ شاهد بمباران و موشکباران روزانه توسط ارتش اسرائیل و ویرانی‌های بزرگ و کشتارهای بی‌سابقه‌ای بود. Today I'm going to make an unprecedented offer to Iran. ایران و اسرائیل بعد از انقلاب 1357 روابط خصمانه‌ای با یکدیگر داشتند، اما در دوران نخست وزیری نتانیاهو تنش میان ایران و اسرائیل به بالاترین سطح خود رسیده و دو طرف در آستانه یک جنگ تمام عیار قرار گرفتند. خرابکاری در تأسیسات اتمی و نظامی ایران توسط اسرائیل، ترور دانشمندان هسته‌ای ایران، سرقت اسناد هسته‌ای، ترور محسن فخریزاده مغز متفکر برنامه هسته‌ای ایران و چند بار حمله به پایگاه‌های ایران در سوریه، جنگ پنهان تهران و تل‌آویو را به اوج خود رسانده است. در 13 فروردین 1403 ساختمان کنسولگری ایران در مجاورت سفارت ایران در دمشق هدف حمله هوایی اسرائیل قرار گرفت و 16 نفر از جمله سردار سرتیپ محمد رضا زاهدی از فرماندهان ارشد نیروی قدس سپاه و 7 افسر دیگر سپاه کشته شدند. بسیاری از کشورها و سازمانهای بین المللی این حمله را محکوم کردند. در پاسخ به این حمله در 25 فروردین 1403 ایران با استفاده از پهپادهای انتحاری، موشک کروز و موشک‌های بالستیک به اسرائیل حمله کرد. این حملات تلافی جویانه اولین رویارویی مستقیم نظامی ایران و شروع دور جدیدی از چالش‌ها در منطقه غرب آسیا بود. نتانیاهو حالا یکی از تأثیرگذارترین سیاستمداران در خاورمیانه است. مردی که به دلیل خشم جهانی از نسل‌کشی اسرائیل در غزه به یکی از منفورترین چهره‌های جهان تبدیل شده و محبوبیتش در اسرائیل نیز به پایین‌ترین حد خود رسیده. او در این سالها دوبار از سمت نخست وزیری کنار زده شده و دوباره بازگشته است. نتانیاهو به دلیل عملکردش در غزه احتمالاً به زودی از قدرت کنار گذاشته می شود. اما همچون 2 دهه گذشته بار دیگر در سالهای بعد باز خواهد گشت. او تا همین الان هم رکورددار دوران نخست وزیری در اسرائیل بوده و بعید نیست در سالهای بعد بتواند رکورد خود را دست نیافتنی تر هم بکند. ران پوراد، تحلیلگر امور اسرائیل و خاورمیانه میگوید شم سیاسی نتانیاهو بسیار تیز است. او استاد ایجاد ائتلاف است. گاهی اوقات بین چپ و راست و گاهی بین افراطی ارتدوکس، راست میانه یا میانه مانور می‌دهد. به باور این تحلیلگر، نتانیاهو مهارت خاصی در اقناع پایگاه قدرت خود دارد. بیبی در سالهای نخست وزیریش چند بار به دلیل اتهامات جعل، نقض اعتماد و فساد به دادگاه کشانده شده، اما او همه این اتهامات را رد کرده است. متهم شدنش در سال 2019 و پرونده‌های دیگری که قبلاً علیه او تشکیل شده بود، از دلایلی بودند که باعث شدند در 2021 از قدرت کنار زده شود. از دستاوردهای مهم نتانیاهو برای اسرائیل در این سالها عادی سازی روابط با چند کشور عربی و حوزه خلیج فارس در قالب توافقهای صلح ابراهیم است که به افزایش نفوذ اسرائیل در منطقه انجامیده. آنشل پیفر، خبرنگار روزنامه اسرائیلی هارتز و نویسنده کتاب بیبی، زندگی و زمانه متلاطم بنیامین نتانیاهو، بیبی را به لحاظ فکری متعلق به جنبش سیاسی صهیونیستی می‌داند که تمام سرزمین‌های فلسطینی و اسرائیلی را متعلق به قوم یهود و یک دولت یهودی می‌داند. پدر و پدر بزرگ او نیز به این جنبش تعلق داشتند. به همین دلیل زندگی سیاسی نتانیاهو بین اعتقادات ایدئولوژیک و عملگرایی سیاسی که از یک سیاستمدار انتظار می‌رود در نوسان بوده است.
اما به رغم زیگزاگ سیاسی در مسائل امنیتی و منازعه فلسطین در سر بزنگاه‌ها به جناح راست مذهبی و تداوم ایجاد شهرک‌های یهودی در مناطق اشغالی وفادار مانده است. به گفته پیفر، نتانیاهو همیشه ترس حمله به ایران را در دولت‌های غربی به خصوص در آستانه مذاکرات مهمی چون برجام زنده نگه داشته. پیفر میگوید که یک فایده این شگرد سیاسی واداشتن متحدان غربی اسرائیل به اعمال تحریم‌های سنگین علیه ایران بوده است. نتانیاهو تاکنون 3 بار ازدواج کرده و 3 فرزند دارد. 2 پسر از همسر فعلیش سارا و 1 دختر از همسر اولش. به گفته بن کسپید، روزنامه‌نگار معروف اسرائیلی و نویسنده کتاب سالهای نتانیاهو، رسانه‌های اسرائیلی هر جا که صحبت از خانواده نتانیاهو می شود، 2 پسر او از همسرش سارا را مطرح می کنند. اما نتانیاهو دختری 39 ساله به اسم نوآ از همسر سابقش دارد. روابط بیبی با دخترش نوآ بعد از ازدواج با سارا به شدت دشوار شد، به طوری که او مجبور بود برای دیدار دخترش مخفیانه اقدام کند. آنطور که نزدیکانش میگویند نتانیاهو بسیار تحت تأثیر همسرش ساراست و از او حساب میبرد. نتانیاهو اوایل تلاش میکرد رابطه‌اش را با دخترش حفظ کند و همواره در قهوه‌خانه‌ای در تل‌آویو بدور از چشم مردم با او دیدار میکرد، چرا که نگران بود خبر این دیدار به گوش سارا برسد. نتانیاهو هیچگاه درباره نوه‌هایش یعنی فرزندان نوآ صحبت نمی‌کند. او تنها 1 بار در مراسمی برای یکی از فرزندان نوآ حضور یافت و دیگر به سراغ آنها نرفت. حتی نوه‌های او نمی‌دانند که نتانیاهو پدر بزرگ واقعی آنهاست. نزدیکان نتانیاهو همواره تلاش می‌کنند تا نام زن سابق او و دخترش را نیاورند. نویسنده زندگی‌نامه نتانیاهو همچنین می‌نویسد: نخست وزیر اسرائیل همواره در این توهم است که همگان او را شنود می‌کنند، به ویژه آمریکایی‌ها که توانایی زیادی در این امر دارند. و همین سبب نشست‌هایش را در مقر موساد در تل‌آویو برگزار می‌کند، چرا که در آنجا کسی نمی‌تواند او را شنود کند. البته حضور نتانیاهو در مقر موساد دلیل دیگری نیز دارد و آن ویسکی گران قیمتی است که او با ایهود باراک نخست وزیر سابق می‌نوشد. این هم داستان زندگی بنیامین نتانیاهو، رکورددار طولانی ترین دوره نخست وزیری در اسرائیل. نظر شما درباره نتانیاهو و سیاست‌هایش در قبال فلسطینی‌ها و همچنین در برابر ایران چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت‌ها برایمان بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون را لایک کنید و به اشتراک بگذارید. اگر هم تا حالا عضو کانال ما نشدید لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله را هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم با خبر شوید.